سلام دوستان عزیزم، امروز برای شما شیرینی ناپلونی پختم با دستور پخت اصلی فرانسویش. توی این دستور پخت از خمیر هزارلا استفاده نمی کنیم. بیسکویت های این شیرینی در واقع رسیپی خاص خودشو داره که امروز بهتون یاد میدم. خیلی آسون و سریع و ماکسیموم 1 ساعته میتونین درستشون کنیم. حالا بریم با هم دیگه ببینیم چه چیزایی احتیاج داریم. شیرینی ناپلونی قدمت خیلی طولانی تو کشور فرانسه داره و به همین اسم هم اونجا شناخته میشه، ناپلون پاستری. حالا تو کشورهای مختلف اسامی مختلف داره. انگلیسی‌ها بهش کاستارد پاستری هم میگن، چون که خامه اصلی که تو این شیرینی ازش استفاده میشه بیس اصلیش کاستارد هستش. امروز ما میخوایم اونو درست کنیم و خب برخلاف اون تصوری که همه ما داریم که بعد از خمیر هزارلا معمولا استفاده بشه، نه اونطوری نیست. خمیر خاص خودشو داره، خیلی آسون‌تر و خیلی سریع‌تر هم آماده میشه. چیزایی هم که برای درست کردنش احتیاج داریم خیلی نیستش، خیلی آسونه. خب میخوام اول به شما بگم چه چیزی احتیاج داریم برای درست کردن خمیر و اون خامه‌ای که موادی که داخل این در واقع شیرینی ناپلونی میخوایم قرار بدیم. برای درست کردن این خمیر اصلی این حدوداً 450 گرم آرد سفید احتیاج داریم. این حدود 320 گرم کره هست که باید کاملا خنک و یخ باشه. من حتی زیر این یه قالب یخ گذاشتم که آب نشه تو دمای محیط. یه قاشق غذاخوری سرکه احتیاج دارین. این آب یخ هست، حدوداً 130 میلی لیتر آب خیلی خنک احتیاج دارین. 1 دونه تخم مرغ و 1/4 قاشق چایخوری نمک. این متریالی هست که برای درست کردن خمیر اصلیش احتیاج داریم. برای درست کردن خامه توش و اون کاستاردی که بهش باید داخل این شیرینی بذاریم حدوداً 800 میلی لیتر شیر ولرم یا گرم احتیاج داریم. یه پیمونه شکر احتیاج داریم. حدوداً 70 گرم این نشاسته ذرت هستش. یه بسته وانیل شکری من دارم استفاده میکنم. 3 دونه تخم مرغ و یه بسته هم خامه. خب ما اول از همه باید بریم و خمیرش رو درست کنیم که حدوداً 1 ساعتی هم استراحت داره. خب برای درست کردن این خمیر اول ابتدا یه تخم مرغ داریم، 130 میلی لیتر آب خنک، آب یخ داخلش میریزیم. یه قاشق غذاخوری سرکه و 1/4 قاشق چایخوری نمک. اینا رو قشنگ با هم مخلوط کنید. خب مخلوط شد، اینو میذاریم کنار. الان با این کاری نداریم. حالا توی یه ظرف بزرگتر 450 گرم آرد داشتیم، اینو اضافه میکنیم. کرایی که داشتیم، کرا باید کاملا خنک بشه. باید توی این آرد در واقع این کرا رو رنده کنیم. اول این کرا رو که خنک هست توی آرد اینجور قلتشون میدیم و بعد همه رو رنده میکنیم. خب من قالب کره رو که خنک بود توی این قشنگ رنده کردم. حالا باید با این آرد قشنگ ماساژش بدیم، ورزش بدیم که با آرد به خورده هم بره. 450 گرم آرد اگر بخوام به پیمونه بهتون بگم حدوداً 3.5 پیمونه سرپر آرد میشه. اینو باید انقدر ورزش بدین که با دمای دستتون کرا یکم نرم و گرم بشه که راحت‌تر به صورت منسجم در بیاد. توی کشورهای مختلف
این شیرینی ناپلونی رو به ذائقه خودشون یه تغییراتی توی رسیپیش دادن. مثلا توی کشور ما من دیدم خیلیا با خمیر هزالا درست میکنن، خیلی راحت میرن این خمیر هزالا رو آماده میخرن و درست میکنم. من آموزش خمیر هزالا هم کامل توی پیجم براتون گذاشتم، حالا دوباره لینکاشو توی این ویدیو میذارم که خواستین از اونم میتونید استفاده کنید. اونم راحته و حتی وسطش فقط مثلا خامه زده شده میزنم. ولی خب این رسیپی که من دارم براتون درست میکنم اصل شیرینی ناپلونی فرانسوی قدیمی هستش و مطمئنم که خیلی خوشتون میاد چون خیلی آسونه. خب من اینو باید کامل ورز بدم و بعد اون مخلوط مایعی که درست کردیم، تخم مرغ و آب خنک و سرکه و نمک رو به این اضافه کنیم. من سطح میز کارم رو یکم آرد پاشی میکنم چون اینو باید قشنگ ورزش بدم تا اون کرایی که توش هست با حرارت دستم یکم نرم بشه. بعد چند قسمتش میکنیم و میذاریمش 1 ساعت توی یخچال که استراحت کنه. خمیر چون توش کره داره بسیار خمیر لطیفی هستش. اگر هم دقت کرده باشیم ما توش بیکینگ پاودر استفاده نکردیم چون باید به صورت خیلی کریسپی باشه، پفم نباید بکنه و تنها زمانی که احتیاج داره اون 1 ساعتی هستش که توی یخچال باید بذارین. برخلاف خمیر هزالا که تو آموزش هم بهتون گفتم حداقل 1 روز یا 2 روز بعد واسه زمان بذارین. در ضمن من فکر میکنم چون من قبلا هم گفتم کانال یوتیوب من در واقع برای آموزش غذاها یا رسیپی هایی هستش که اکونومی و اقتصادی هست و از نظر من این درست کردن این شیرینی توی خونه میتونه خیلی اقتصادی باشه چون که شما ببینید الان با این متریال کمی که به شما گفتم حالا آخر ویدیو میبینیم چه مقدار به شما شیرینی ناپلونی میده. خب الان این خمیر کاملا نرم شده، کاملا ورز داده شده. من اینو به چند تا تیکه مختلف تقسیمش میکنم، میذارمش توی ظرف، روش یه دونه سلفون میکشم و اجازه میدم 1 ساعت توی یخچال بمونه. حالا اینی که خورد میکنم به خاطر اینه که اینجوری خیلی راحت تر میتونم بعد با وردن بازشون کنم. خب من اینا رو درست کردم، تلفن کشتم، 1 ساعت میذارمش توی یخچال استراحت کنه. توی این فاصله هم کریممون رو درست میکنیم. خب الان اول میخوام کرم کاستاردم رو درست کنم. برای درست کردنش اول 3 تا تخم مرغ رو توی ظرفتون بشکنین. قبل از اینکه بذاریم روی حرارت این کار رو باید انجام بدیم. تخم مرغ رو یکم بزنید. 1 کاپ شکر داشتیم، 1 پیمانه شکر اضافه کنید. اگر دقت کرده باشین ما توی اون خمیری که درست کردیم یا در واقع همون چیز اصلی، خمیر اصلی شیرینی ناپلونیمون شکر نداشت، وانیلم نداشت، به خاطر اینکه بعد از درست کردن این شیرینی شما باید حداقل 6-7 ساعت بذارینش توی یخچال که این کریمی که داریم باش درست میکنیم با اون خمیر به خورده هم برن و طعم خوبتری بگیره. خب الان شکر تخم مرغ مخلوط شد. یه بسته من بهش وانیل شکری اضافه میکنم. اگر به صورت اسانس دارین میتونین یه قاشق مربا خوری بهش اضافه کنین. حالا نشاسته رو بهش اضافه میکنم. حدود 70 گرم نشاسته هستش.
این 70 گرم نشاسته اگه به پیمانه بخوام بگم میشه نصف پیمانه. نصف پیمانه، 1/2 پیمانه نشاسته هست. نشاسته ذرت من استفاده میکنم. اول نشاسته رو با تخم مرغ و شکر اول خوب مخلوط میکنم و بعد شیر ولرم کم کم بهش اضافه میکنم و روی حرارت میذارم که به صورت یه خمیر لطیف بهمون، یه کریم لطیف در واقع بهمون کاستارتمون رو بده. خب حالا به این اندازه کافی رو میذارمش رو حرارت. شیر رو خیلی کم کم به مواد اضافه کنید. مرتب هم بزنین که گوله نشه. اوکی، الان این کرم کاستاردمون داره غلیظ میشه. روی درجه حرارت تقریبا متوسط با همین متریال رو جوشوندیم. واو میپاشه، مراقب باشین خیلی. حالا قشنگ همش زدم. اینو توی یه کاسه میریزم، روش به سلفون میکشم و میذارم توی یخچال که خنک بشه و بعد اون کریمی که داشتیم، یعنی ببخشید خامه‌ای که داشتیم و باید بعداً باهاش مخلوط کنیم بعد از اینکه کاملا خنک شد. خمیرای ما 1 ساعتی توی یخچال استراحت کردم. دلیلش برای اینه که توی این کره بوده. وقتی که ما ورزش دادیم این کره ها تقریبا با حرارت دستمون نرم شد، به خورده آرد رفت، ولی باید دوباره 1 ساعت توی یخچال استراحت کنه که دوباره کره خودش رو ببنده و بافت این خمیر یکم سفت‌تر بشه. حالا من سطح کارم رو آرد پاشی میکنم و این خمیرها رو باز میکنم برای برش زدن. این شیرینی ناپلونی رو به هر صورتی که دوست دارید میتونید برش بزنید، حتی میتونید به صورت دایره و کیک ناپلونی درستش کنید، یا میتونید مثل من همونجور که بیرونم توی شیرینی فروشی ها میفروشن مربع باشه، میتونید بزرگ درست کنید بعد کاتش کنید، حالا هر جور که سلیقه خودتون هستش. خمیر رو یکم باز کنید، آرد اضافه‌ش هم بگیرین. حالا به کمک چاقو به سایزایی که میخواین کات کنید. اضافاتش رو به دور نریزین، همجور نگه دارین. روی سینه فرتون اینا رو هم بذارین که اینا هم در واقع پخته بشن، چون ما برای اون پودری که روش میریزیم از کناره های این خمیر احتیاج داریم استفاده کنیم. هم اینا رو استفاده میکنیم. من به این صورت خمیرم رو مستطیل کات کردم. اینا یکم سایز هم نیست. ما بقیه این خمیرا رو به همین صورت باز میکنم، کات میکنم و درون سینی فر قرار میدم. سینی فرم رو به کاغذ روغنی میزنم. اول مطالعه‌اش میکنم چون معمولا من مشکل دارم برای گذاشتن این
کاغذ روغنی توی این نمیشینه، ولی این کارشو بکنید راحت میشینه توی سینی فر. خب این خمیرها خیلی لطیفه و کلا هم 12 دقیقه با درجه حرارت 180 درجه سانتیگراد احتیاج دارین که بپزینشون. فقط یادتون باشه قبل از اینکه داخل فر بذارین روی این خمیرها رو با چنگال چند تا سوراخ ایجاد کنید که بعداً پخته بشه. من الان میذارمشون اول توی سینی، بعد قبل از اینکه توی فر بذارم با چنگال چند تا سوراخ روی اینا ایجاد میکنم. خب من این خمیرها رو پهن کردم، کات کردم به صورت مربعای بزرگ. در واقع کاتشون کردم چون بعدا وقتی متریال رو بذارم توش میتونم وسط نصفشون کنم. اینو بعد بذاریم توی فر با دمای 180 درجه سانتیگراد فقط به مدت 12 دقیقه. خیلی نذارین که بسوزه. بعد از 12 دقیقه برمیگردیم که اون خاممون رو به کریم کاستارتمون اضافه کنیم. در مورد قیمتش هم اگر بخوام به شما بگم، این متریال که گفتم حدوداً یه چیزی حدودش 100,000 تومان تموم میشه و تا جایی که من میدونم و چک کردم قیمت این شیرینی توی مارکت حدود 250,000 تومان تا 300,000 تومان کیلویی. پس بر این درست کردن این شیرینی توی خونه خیلی مقرون به صرفه هستش. این خمیرها رو در واقع نون بیسکویت هایی که بین این شیرینی ناپلونی قرار میدیم 12 دقیقه توی فر پختمشون. به این صورت روشون طلایی شده، بوی خیلی خوبی هم داره و خیلی جالبه که تو این حتی من الان شکر استفاده نکردم ولی تیست بسیار خوشمزه ای داره و به این صورت کریسپی هستش و اگر چنگال نزنین پف میکنه و اگر دقت کنین بعضی جاهاش پف کرده، ولی که الان اینو گذاشتم یکم خنک بشه. تو این فاصله کاستارتمونم توی یخچال بوده، خودشو بسته و ما با همزن یکم اینو میزنیم و این خامه که داشتیم رو بهش اضافه میکنیم که بعد داخل این بیسکویت های خوشمزه شیرین ناپلونی قرارش بدیم. خب کرم کاستارد با این خامه زدیم، به این صورت رنگش هم روشن‌تر شد. حالا آماده است که اینا هم یکم خنک‌تر بشه و داخل اینا به صورت لایه لایه قرار بدیم. خب ابتدا گفتم اون کنارای خمیر که کات کردیم اونا رو هم کنار همینا گذاشتم پخته به این صورت. خیلی راحت چون خیلی کریسپی هستن راحت میتونید اینا رو با دست پودر کنید به این صورت. میتونید هم بریزین تو دستگاه غذا ساز. اوکی. این کراستا رو قشنگ خورد کردم با دست. حالا میخوام که خامه بذارم لایه این ورقای بیسکویتی که درست کردیم. همینجور لایه لایه خمیر کاستارد رو اضافه میکنیم و بیسکویت ها رو میچینیم. این سایز
شیرینی که میخواین درست کنین بسته به خودتون داره. من برای هر کدوم از اینا 4 تا دونه بیسکویت میذارم از این بیسکویت هایی که دارم. بعد شما بهترین حالتش اینه که بعد از درست کردن اینا حدوداً 6 تا 7 ساعت بذارین توی یخچال که به خورد هم بره یکم طعم این کریمی که داریم با این بیسکویت هایی که داریم. بعد از 7-8 ساعت میتونین یا به همین سایز سرورش کنین یا من اینا رو از وسط کات میکنم. الان این کریم کاستارد من چون الان اینجا مونده یکم شل شده ولی توی یخچال که بره دوباره خودشو میگیره سفت میشه و موقع اوکیه. من متأسفانه هر دفعه میگم من چون توی استودیو دارم آشپزی میکنم یکم شرایط آشپزی سخت تره. بعد از اینکه الان من این کاستارد ها رو کریمو به این زدم الان از این پودر بیسکویت هایی هم که درست کردم همه اطرافش رو پر میکنم، تزیینش میکنم با پودر شکر یا پودر غم و یکم پسته و میذارمشون توی یخچال که 6-7 ساعت بمونن. خب به این صورت من اینا رو آماده کردم. ما بقیه بیسکویت ها رو به همین صورت آماده میکنم و میذارمشون توی یخچال که یه 6-7 ساعتی استراحت کنن. خب دوستای گلم اینا آماده شدن. با اون مقدار متریالی که به شما داده بودم 3 تا تیکه درست کردم. هر کدوم از این 3 تا تیکه بعد از اینکه توی یخچال خنک شدن بعد 6-7 ساعت راحت میتونم به 3 تا قسمت تقسیمشون کنم. رسیپی بسیار آسونی بود و این در واقع همونجوری که گفتم رسیپی اصلی شیرینی ناپلونی هست. امیدوارم درستش کنید و از خوردنشون لذت ببرین. اگر این برنامه رو دوست دارین تو کانال من سابسکرایب کنید و من رو برای درست کردن رسیپی‌های مختلف و خوشمزه تشویق کنید. تا رسیپی و برنامه بعدی خدا نگهدار.